دل شب آمدم سویت الهی، صدایت میزنم با روسیاهی. خواستم اینه که ایشالله به حق این شب‌ها امام زمان زودتر ظهور کنه و جهان به لطف ایشون از شر دشمنان پاک بشه. سلامتی آقای امام زمان بعد از تمام شدن تمام مشکلات مردم، نابودی تمام مستکبران. پدر مادرم به حاجتشون برسه، بعد اینکه مریضا شفا پیدا کنن و عید خوب مردم داشته باشن. اللهم عجل ولیک الفرج. اول از همه عاقبت به خیری، سلامتی برای تمام عزیزان و دعای اول آخرمونم که دعای فرج امام زمان انشاءالله. نابودی دشمن، موفقیت بچه هامون، همین. خواسته من به شخصه توی این شب عزیز، توی این لیالی قدر، تنها و تنها خواسته من ظهور مولا صاحب الزمانه. انشالله که آقا هرچه زودتر ظهور کنن و تمامی مشکلات جهان انشالله ریشه کن بشن. اللهم عجل ولیک الفرج. بعد نابودی کفار اسرائیل آمریکا. دل انیسی تکیه‌گاهی سرپناهی یا الهی.